خدمات گمرک تاجیکستان نگذاشته است که بانک آسیایی رشد کارمندانش را اخلاق جنسی تعلیم بدهد. تعلیم اخلاق جنسی در دایره یک برنامه بانک آسیایی رشد باید صورت می‌گرفت. این لایحه دور سوم تطبیق برنامه همکاری‌های اقتصادی کشورهای آسیای میانه است که در دایره آن راه دوشنبه تا سرحد ازبکستان با سرمایه‌گذاری بانک آسیایی رشد بازسازی شد. بر زمین کارهای ساختمان این لایحه همچنین جنبه گندری هم داشته است و کارمندان گذرگاه‌های مرزی باید از ترینینگ‌های ضد بدرفتاری جنسی می‌گذشتند. اما در گزارش جنبسته اجرای این برنامه که در تورنمای بانک آسیایی رشد جای داده شده است گفته می شود مسئولان این لایحه برای برگزار کردن چنین ترینینگ کوشش به خرج دادند، اما برای به دست آوردن اجازت خدمات گمرک با مشکلی روبرو شدند. در این گزارش گفته می شود تشکیل ترینینگ های ضد بدرفتاری جنسی یکی از 7 بند قسمتی برابری گندری این برنامه بود که به دلیل اجازت ندادن خدمات گمرک عموما اجرا نشد. خدمات گمرک تاجیکستان تا زمان نشر این مطلب به درخواست رادیو آزادی در رابطه با این گفته بانک آسیایی رشد پاسخ نداد، اما دیده می شود قسمت های باقی مانده مربوط به مسئله جنسی این برنامه اجرا شده است. مؤلفان نوشتند در داخل اداره گذرگاه های مرزی مکان های علاهیده شستشو برای مردان و زنان، اتاق علاهیده برای مادران مسافر که طفلانشان را شیر می‌دهند بنیاد شده است. همچنان در گذرگاه مرزی برای تفتیش زیر لباس مردان و زنان اتاق‌های علاهیده پیش بینی شده است. در این گزارش گفته نمی شود چرا خدمات گمرک نخواسته است کارمندانش اخلاق جنسی تعلیم بگیرند، ولی ناظران این برنامه اجرا نشدن این نکته را کمبودی شمرده گفتند منبت تا تهیه نکته‌های لایحه اجرایش آن با اداره‌های دولتی باید هماهنگ کرده شود. در جامعه تاجیکستان شکایت زنان از بدرفتاری جنسی مردان خاصتا کارمندان مقامات دولتی عیب شمارده می شود و خیلی کم اتفاق می افتد که زنان با شکستن این تابوی رایج در جامعه در نسبت بدرفتاری به خود به یگان اداره دولتی شکایت برده باشند. اما سال پیش یک مقام برنامه رشد سازمان ملل متحد در تاجیکستان مشاهده هایش را در این رابطه در صحیفه فیسبوک نوشت و از آزار و رفتارهای ناجای جنسی مردان در نسبت زنان در نقلیات جمعیتی خبر داد. نوریماسا شیمامورا، معاون رهبری برنامه رشد سازمان ملل در تاجیکستان، در این باره بعد از تفتیش شیوه کار سیستم GPS در داخل مسافربرها در صحیفه فیسبوکش اظهار نظر کرد. شیمامورا نوشت اتوبوس و تریلیبوس واسطه اساسی حمل و نقل است، اما شنیدم که زنان از آزار جنسی نامقبول در تشویشند و از این رو از نقلیات دیگری گران ارزش استفاده میکنند. شیمامورا در حال این نکته را نوشت که برنامه رشد سازمان ملل در تاجیکستان برای رشد نقلیات جمعیتی در شهر دوشنبه سرمایه گذاری میکرد، اما بنابر مشاهده های شیمامورا زنان تاجیک به خاطر نجات یافتن از نگاه های شهوت برانگیز مردان و رفتارهای ناشایسته جنسی در نسبت خویش باز هم مجبورند از نقلیات گرانتر مثل تاکسی استفاده کرده از سوار شدن به اتوبوس پرهیز کنند. پدیده بدرفتاری برخی از مردان نسبت به زنان در تاجیکستان نه تنها در داخل بلکه در خارج از کشور هم ورد زبان ها شده است. این است که وزارت امور خارجه بریتانیا به شهروندانش خصوصا زنها که قصد سفر به تاجیکستان را دارند مشورت داده است که شبانه تنها سیاحت نکنند، چون که به گفته وزارت خارجه بریتانیا در تاجیکستان حادثه های آزار و اذیت جنسی نسبت زنان و حتی حادثه های تجاوز به ناموس در روز نیز به قید گرفته شدند.